الرحمن الرحیم. حبیب الله هستم، یک تن از مریضان دکتر صاحب نصرت الله که چند پیش دندان مشکل پیدا کرده بود. از دوستا پرسان کردم کجا برم، برای من آدرس دادن دکتر صاحب نصرت الله را شفاخانه افغان که همینجا آمدم و دکتر صاحب وقتی دید برای من گفت که دندانتان قابل تداوی است و در 3 جلسه باید شما را ببینم تا تداوی شود بخیر. بعد از آمدم پیش دکتر صاحب و امروز جلسه دوم است که آمدیم. بازم تشکر بسیار زیاد از جناب دکتر صاحب.